این پرونده‌ای که میخوام الان براتون تعریف بکنم یکی از معدود پرونده هایی هستش که نه تنها من بلکه بیشتر مردم روسیه و حتی خیلی از مردم دنیا وقتی که از این پرونده مطلع شدن عقیده داشتن که مقتول واقعا سزاوار بوده که به قتل برسه و قاتلهاش کاملا بیگناه هستن. سلام دوست من، خیلی خوش اومدی به چنل خودت. من نفیس هستم و امروز قراره براتون در مورد پرونده پر سر و صدای خواهران خاچاتوریان تعریف بکنم. این پرونده تو زمان خودش توی روسیه خیلی سر و صدا کرده و جالب اینجا هستش که بدونید که هنوز هم که هنوزه بعد از این همه سال که درگیر حل و فصل این پرونده بودن به خاطر اینکه مردم پشت قاتل ها رو گرفتن به شدت، دولت نتونسته هنوز رأی 100% برای اینها صادر بکنه. این پرونده خیلی ناراحت کننده هستش. بهتون پیشنهاد میکنم حتما تا آخر این پرونده همراه من باشین و نظراتتون رو هم در موردش برام حتما بنویسید. 25 سال پیش میکائیل یا همون میخائیل خاچاتوریان همسرش آریلا دوندوک رو ملاقات میکنه توی یه ایستگاه اتوبوس توی مسکو. آریلا مال اون شهر نبوده و به همراه مادرش اون موقعی که میکائیل باهاشون روبرو میشه غریب بودن اونجا. آریلا یه دختر خیلی زیبای 17 ساله بود و میکائیل یک مرد 34 ساله که به نظر میرسیده آدم پولداریه. سوارشون میکنه و میگه که بیاد سوار شید برم برسونمتون هر جایی که میخواین و این آغاز ارتباط این دوتا با هم دیگه میشه. با هم دیگه دوست میشن و یک مدتی که میگذره میکائیل پیشنهاد میده به آریلا که بیاد توی خونش زندگی بکنه و از اونجایی که آریلا هم زندگی خوبی نداشته پیشنهاد میکائیل رو قبول میکنه. میکائیل برای آریلا یه چیزی مثل برگ برنده بوده. میرن با همدیگه شروع میکنن به زندگی کردن، ولی از همون روزهای اول میکائیل روی اصلی خودش رو با آریلا نشون میده. آدم بسیار بددهن، وحشی و دست بزندار و اون حتی موقعی که آریلا باردار بوده هم از کتک زدنش دریغ نمی کرده و بله ازدواج کردن با هم دیگه، ولی نه به صورت رسمی. ازدواجشون فقط توی کلیسا بوده و به صورت رسمی ثبت نمیشه. شاید دلیلش این بوده که میکائیل نمیخواسته آریلا ازش ارث ببره و پولی بهش برسه. ولی البته میکائیل خونه و حساب بانکی هم که داشته به نام مامان خواهرش کرده بوده. 1 سال بعد از آشناییشون پسرشون سرگئی به دنیا میاد. سرگئی 8 ماهش بوده که آریلا تصمیم میگیره برای دیدن خانواده‌اش بره، ولی میکائیل جلوشو میگیره تا میخورده میزنتش و از اون به بعد به مدت 5 سال آینده آریلا رو توی خونه حبس میکنه و بهش اجازه نمیده که دیگه از خونه بره بیرون و آریلا وظیفش این میشه که فقط بشوره، بپزه و نیازهای جنسی میکائیل رو برطرف بکنه و هر سال هم براش بچه به دنیا بیاره. اینجوری بوده که کریستینا، آنجلینا و ماریا پشت سر همدیگه به دنیا میان. ولی بعد از یه مدتی آریلا شروع میکنه به خوردن قرص‌های جلوگیری به خاطر که نمیخواسته دیگه از این مرد بچه دار بشه. ولی وضعیت بدتر میشه. میکائیل وقتی میبینه که دیگه زنش باردار نمیشه میگه که من عقیم بودم و تو به من خیانت کردی و این 4 بچه مال من نیستن. بهونه جدید دست میکائیل برای اینکه آریلا رو بیشتر بزنه. یه چیزی فقط این وسط وجود داشته، این بوده که میکائیل به بچه ها کاری نداشته. تمام حرص و عصبانیتش رو سر آریلا خالی میکرده. آریلا رو میزده، فحش میداده، حالا هر چیزی سر آریلا خالی میکرده. فکرم نکنید که آریلا دلش نمیخواسته از اون خونه فرار کنه. موقعی که سرگئی به دنیا اومده بوده آریلا 1-2 بار تصمیم میگیره به فرار کردن، حتی 1 بارش هم موفق میشه، ولی میکائیل پیداشون میکنه و برشون میگردونه خونه و بعد هم تهدید میکنه که اگر 1 بار دیگه دست به این کار زدی هم خودتو میکشم هم بچه رو میکشم. و یک مورد خیلی بدی که این وسط وجود داشته این بوده که کسی نمیدونسته میکائیل کارش چیه در اصل، ولی یه چیزی که معلوم بوده اینه که میکائیل با باندهای خلافکار همکاری میکرده و دستش با پلیس هم یکی بوده، توی یک کیسه بوده، چی میگه همچین چیزی. و به خاطر همین
آریلا واقعا هیچ کاری نمیتونسته بکنه. میکائیل حتی توی خونه اسلحه نگه میداشته و روی سر زنش حتی اسلحه میکشیده. به خاطر همین آریلا به خاطر جون بچه‌هاش هم که شده مجبور بوده اونجا زندگی بکنه و تن به این زندگی خفت بار بده. البته کار میکائیل هر چیزی که بوده انقدر زیاد درآمد نداشته، یعنی همون آپارتمانی که داشتن فقط جزء املاک میکائیل بوده، پولی نداشته آنچنان، ولی هر کاری که میکرده فقط تو طول روز از خونه میرفته 1-2 ساعت بیرون، بعدم سر ماه یه مبلغ پول میومده به حساب بانکیش. حالا تمام اون تهدیدها، کتک زدنها، فحش دادنها رو در نظر داشته باشین. میکائیل خودش اعتقاد داشته که یک آدم خیلی مذهبی هستش و دائما پا میشده میرفته اسرائیل، اونجا توی کلیساها دعا میخونده و میگفته که این کفاره گناه‌هایی هستش که شاید خودم متوجه نباشم و مرتکب شده باشم. یه بار وسط این کتک زدن‌های آریلا کارش میکشه به بیمارستان. دکترم ازش میپرسه که چه اتفاقی برات افتاده و اونم قضیه رو براش تعریف میکنه. ولی یه مسئله که هستش توی اون زمان روسیه، الانو نمیدونم، ولی اون زمان اینجوری بوده که پلیس میگفته اگر که زن و شوهر توی خونه دعوا کنن و کارشون به کتک کاری بکشه، این به قانون ربطی نداره. احتمالاً خیلی با این قضیه‌ای که زن و شوهر دعوا کنن ابلهان باور کنن نه اعتقاد شدیدی داشتن. به خاطر همین با وجودی که همون روز هم توی بیمارستان برای آریلا پرونده تشکیل میدن، ولی کسی کاری نمیکنه. حتی از این بدتر یک بار توی اداره پلیس میکائیل آریلا رو جلوی چشم خود پلیس ها تا سرحد مرگ کتک میزنه، ولی بازم همون که ابلهان باید باور کنن که زن و شوهر دارن با هم دعوا میکنن و هیچ اتفاقی نمیافته. سرگئی کلا میونه خوبی با میکائیل نداشته و خیلی با هم دیگه دعواشون میشد. میکائیل که اصلا از سرگئی متنفر بود، به خاطر که بهتون گفتم اعتقاد داشته که این اصلا بچه‌های من نیستن. تا اینکه توی سن 16 سالگی سرگئی رو بدون هیچی، حتی یک کم پول، از خونه میکنه بیرون و آریلا دور از چشم میکائیل هر از گاهی یه پولی بهش میداده، یه غذایی بهش میداده. حتی یه زمانهایی که مثلا میکائیل خواب بوده، سرگئی رو میبرده توی خونه که بهش حالا مثلا غذای چیزی بده. تا اینکه یکی از روزهایی که سرگئی توی خونه بوده، میکائیل متوجه میشه و با اسلحه تهدیدشون میکنه. میگه اگه یک بار دیگه سرگئی رو دیدم اینجا یا شما بهش چیزی دادین، همتون رو میکشم. و اینجا بوده که دیگه سرگئی رسما خونه رو ترک میکنه. حالا بیایم سراغ 3 دختر. 3 دخترها عاشق مدرسه رفتن بودن، به خاطر اینکه فقط همون تایم بوده که از اون جو رعب و وحشت خونه دور میشدن. این از بچگی همیشه جلوی چشمشون مادرشون کتک خورده بوده. میکائیل اون موقع که این 3 کوچیک بودن خیلی رفتار خوبی باهاشون داشته، ولی یواش یواش اونم تغییر رویه میده نسبت به بچه‌هاش و یه جور دیگه باهاشون برخورد میکنه. توی سال 2015 وقتی که دخترها 14، 15 و 16 ساله بودن، میکائیل جلوی چشم هر 3 تاشون اسلحه میذاره رو سر آریلا و بهش میگه که یا از خونه میری بیرون برای همیشه یا میکشمت. و آریلا مجبور میشه که اون خونه رو برای همیشه ترک بکنه و زندگی دخترها تبدیل میشه به جهنم، به خاطر اینکه الان کارهای آریلا رو اونها مجبور بودن انجام بدن. نه فقط شستشو و پخت و پز و تمیز کردن خونه، بلکه برآورده کردن نیازهای پدرشون. و اینجوری بوده که یه زنگ اومده بوده توی اتاقش کنار دست خودش گذاشته بوده و فرق نمی‌کرده که تو چه ساعت شبانه روز باشه، حتی نصف شب. اگر این زنگ رو میزده باید دخترها بلافاصله توی اتاق حاضر میشدن و هر کاری که میخواسته ازشون انجام بدن. اگر این کار رو نمی‌کردن میزدتشون، حتی با تفنگ بادی. بارها شده بوده دخترها رو با تفنگ بادی زده بوده. دخترها گفتم بهتون که مدرسه میرفتن، ولی میکائیل کاری میکنه که دخترها ترجیح میدن دیگه حتی مدرسه هم نرن. و اونم چه کاری بوده؟ پا میشده تفنگ بر میداشته میرفته مدرسه و معلم‌ها رو با تفنگ تهدید میکرده. همه عملا میدونستن که چه جو وحشتناکی توی این خونه حاکم هستش، ولی هیچ کس هیچ کاری نمیکرده. خب البته از میکائیل واقعا میترسیدن، ولی خب هیچ کس هیچ کاری نمیکرده. و این کارهایی که میکائیل میکرده باعث میشه که دخترها مدرسه رو بذارن کنار و از همه بدتر اینکه نمیتونستن اصلا هیچ کدوم از این کارها رو به هیچ کس بگن.
یه چیز دیگه که یادم رفت اینجا براتون تعریف بکنم این هستش که مامان و خواهر میکائیل هم به شدت پشتش بودن. اون زمانی که آریلا باشون زندگی میکرد بهش میگفتن که تو هرزه هستی، تو خیلی بهش تهمت‌های بد میزدن و بعد از اون هم که دیگه میکائیل گفته بوده که این زنه به من خیانت کرده، اینا دیگه بیشتر نسبت به آریلا بد شده بودن و خیلی باعث می شدن که میکائیل کتک بزنه آریلا رو، یعنی بیشتر تهییجش میکردن. حالا بیاین یه چیز براتون تعریف کنم که مغزتون سود بکشه. تو سال 2014 یعنی قبل از اینکه آریلا رو از خونه بکنه بیرون، با دختر وسطیه که اون موقع 14 سالش بوده، آنجلینا، میرن اسرائیل و توی هتل اتاق میگیرن و از اون جایی که میکائیل مریض اعتقاد داشته که تو دختر من نیستی و وقتی که 18 سالت بشه من میتونم تو رو به عنوان همسر اختیار بکنم، با زور به دختر خودش تجاوز میکنه و بعد از اینکه برمیگردن هم این قضیه ادامه داشته. ولی موقعی که تو سال 2015 زنش رو از خونه میکنه بیرون، اون دوتا دختر دیگر هم وارد بازی خودش میکنه و شروع میکنه به اون دوتا دختر هم تجاوز کردن و قضیه از این هم که هست وحشتناکتر بوده. حتی سعی میکنه با دوستهای دخترها هم ارتباط برقرار بکنه و نیست که خیلی هیکل قشنگ و جذاب و سکسی داشته، برای دوست دخترهای خودش هم، یعنی برای دوستهای سه تا دخترهاش هم عکس لخت خودش رو دائم میفرستاده. کارهاش به جای میرسه که یکی از دخترها حتی خودکشی میکنه. یک بار ماریا که دختر کوچیکی بوده رو میبره توی اتاق به بهانه‌ای که باید بیای ماساژم بدی، ولی بهش میگه که باید با هم ارتباط برقرار کنی. ماریا جلوی پدرش وای میسته و اجازه نمیده که این کارو بکنه. نمیتونید حدس بزنید میکائیل چی کار میکنه. میکائیل دخترها رو میندازه توی ماشین، از شهر میره بیرون، میرن توی محیط جنگلی و دخترش رو میبنده به درخت و بهش میگه که با من ارتباط برقرار میکنی. ماریا بهش میگه نه. دختر همونجا ول میکنه چند ساعت، میره دوباره برمیگرده، دخترش رو سوار میکنه و میبرتش خونه. دخترها میدونستن پدرشون توی باند خلافکارها هست، میدونستن تو پلیس نفوذ داره، به خاطر همین عملا کاری از دستشون بر نمیومده. نمیتونستن فرار کنن، نمیتونستن شکایت کنن و گفتمتون که تقریبا همه از شرایط زندگی اینها خبر داشتن. ولی اون مامان خواهر موزی آب زیر کاه مار به همه میگفتن که محال ممکنه که میکائیل بخواد به دخترهای خودش صدمه بزنه. این دخترها میخوان از دست در برن، اینا میخوان برن کثافت کاری بکنن. چون میکائیل جلوشون رو میگیره، اینها دارن حرف در میارن پشت سر پدر خودشون که بدش بکنن جلوی مردم، در حالی که اصلا همچین چیزی نیست. بالاخره توی جولای 2018 بعد از 3 سال تحمل تمام شکنجه های میکائیل، دخترهاش به این نتیجه میرسن که هیچ راهی ندارن و شروع میکنن به کشیدن یک نقشه خیلی وحشتناک. قضیه از این قرار بوده که میکائیل چند ماه توی بیمارستان روانی بستری میشه. وقتی برمیگرده خونه میبینه خونه مرتب نیست، ضمن اینکه یک مبلغ به بعد دخترها داده بوده که خرج بکنن، ولی متوجه میشه که دخترها بیشتر از اون مبلغ خرج کرده بودن و فکرم نکنید که یک مبلغ خیلی زیادی بوده ها. مثلا اگر 1000 تومان قرار بوده خرج کنن، اینا 1100 تومان خرج کرده بودن. خیلی اون مبلغ کم بوده. میکائیل خیلی عصبانی میشه، میره تو اتاق میشینه، دونه دونه دخترها رو صدا میکنه توی اتاق و توی صورتشون اسپری فلفل میزنه. کریستینا آسم داشته و به خاطر اونکه اسپری فلفل توی صورتش زده بودن قش میکنه و اینجا بوده که کریستینای 19 ساله، آنجلینای 18 ساله و ماریای 17 ساله تصمیم میگیرن که دیگه نمیتونن ادامه بدن و دست به کاری میزنن که زندگیشون رو کاملا تغییر میده. اونا میدونستن که پدرشون توی ماشین چاقو داره، میرن چاقو رو میارن، یه چکش هم پیدا میکنن و در حالی که پدرشون در حال استراحت روی صندلی راکرش بوده، از پشت بهش حمله میکنن و شروع میکنن با چاقو و چکش بهش ضربه زدن. میکائیل که خواب بوده یهو از خواب میپره و نمیدونسته که چرا اینها دارن بهش ضربه میزنن. آنجلینا با چکش، ماریا با چاقو و کریستینا با اسپری فلفل همینجور داشتن میزدنش که میکائیل سعی میکنه از دستشون فرار بکنه و از آپارتمان بیاد بیرون، ولی آنجلینا چاقو رو از دست ماریا میگیره و توی قلب میکائیل فرو میکنه
و باعث میشه که میکائیل در جا بمیره. اگه من خوشحال بشم شما چی میگین؟ من میدونم شما هم خوشحال شدید. در کل میکائیل 36 بار چاقو خورده بوده. دخترها بلافاصله به پلیس تماس میگیرن، ولی اولش سعی میکنن قضیه رو برعکس جلوه بدن. یعنی میگن که میکائیل بهمون حمله کرده با چاقو، ما هم برای اینکه از خودمون دفاع کنیم کشتیمش. ولی بعدش قضیه رو اعتراف میکنن و میگن که چه اتفاقی افتاده و توی بازجویی‌ها اعتراف میکنن و همه قضیه رو تعریف میکنن. دخترها اول دستگیر و زندانی میشن، ولی بعدش که معاینات روانپزشکی روشون انجام میشه کاملا مشخص میشه که در زمان ارتکاب جرم تعادل روانی نداشتن. به خاطر همین آزاد میشن. توی دادگاه مشخص میشه که میکائیل قبل از اینکه بخواد به قتل برسه توی بیمارستان روانی بستری بوده. همینطور تجاوز کردنش به دخترها هم مشخص میشه و مشخص میشه که ماریا موقع ارتکاب جرم جنون داشته و اون دوتا دیگه هم تعادل روانی نداشتن. حالا یه چیز خیلی مسخره رو براتون تعریف کنم. مامانش و خواهرش میان میگن که پسر ما اصلا هیچ کار بدی نکرده بوده که اینها به قتل رسوندنش و کلا انگیزه این سه تا دختر این بوده که اینا میخواستن ول باشن. واقعا همینو میگن، میخواستن ول باشن، میخواستن به هرزگری هاشون برسن، ولی پدرشون متوجه شده و اینها به خاطر اینکه پدرشون جلوشون رو نگیره کشتنش و بعدم میخواستن پولش رو به دست بیارن، در حالی که پدرشون عملاً هیچ پولی نداشته به خاطر که همه چیزش به نام مامانش و خواهرش بوده. گفته بودن که خب اینها دو میخواستن منحرف زندگی کنن، اینها میخواستن مثل مادرشون هرزه باشن، ولی مشخص میشه که این دخترها فقط یکی دو بار تو عمرشون مهمونی برگزار کرده بودن که برگزار کردن یک مهمونی هم واقعاً کسی رو تا الان نه منحرف کرده نه هرز کرده. و عملاً این ادعاهایی که خانواده میکائیل کرده بودن همش رد میشه و از اون طرف هم وکلای دخترها گفته بودن که این دخترها به خاطر اینکه دیگه از این به بعد بتونن یک زندگی آروم داشته باشن و این اتفاقات باز براشون تکرار نشه دست به قتل پدرشون زدن. دادگاه این دخترها 5 سال طول میکشه ولی در حال حاضر آزاد هستن، اما یک زندگی خوبی ندارن. اولا که نمیتونن با همدیگه زندگی بکنن، نمیتونن با همدیگه در تماس باشن، نباید از اینترنت استفاده بکنن و هیچ شبکه اجتماعی نمیتونن داشته باشن. میتونن سر کار برن ولی هیچ برنامه ریزی برای زندگیشون نمیتونن داشته باشن، به خاطر که هر آن ممکنه حکم تقریبا 20 سال زندانی که براشون در نظر گرفته شده اجرا بشه. البته الان قرار نیست اجرا بشه، ولی به خاطر اینکه دادستان داره تلاش میکنه که دخترها حتما برن زندان، اینا ممکنه بخوان برن و یک دوره محکومیت 20 ساله رو بگذرونن. پس نمیتونن یک کار دائم داشته باشن، نمیتونن دانشگاه برن و عملا از اون زندگی در اومدن و الان هم در حال حاضر زندگیشون روی هواست. مردم روسیه این وسط به 2 دسته تقسیم شدن. یه دسته که میگن اینا قاتل هستن و باید مجازات بشن. دسته دوم دسته هستن که میگن این دخترها که توی خونه تجاوز شده بوده بهشون و یک زندگی خیلی بدی داشتن، هیچ گناهی ندارن، قاتل حساب نمیشن، باید زندگی خودشون رو داشته باشن، زندگی نرمالی داشته باشن. و اون زمانی که چطور اون زمانی که این دخترها صدای جیغشون از خونه در می اومده، دیدنشون که کتک خوردن، دیدنشون که زخم و زیلی بودن، هیچکس صداشون رو نشنیده و هیچکس حاضر نمیشده براشون کاری بکنه. حالا که میگن قتل انجام شده میخوان بندازنشون زندان و به خاطر همین هستش که فعلا دولت و دادگاه نمیتونه تصمیم قطعی برای زندانی شدن دخترها بگیره، به خاطر که جمعیت خیلی زیادی از مردم روسیه پشت این دخترها هستن فعلا. به هر حال منم نظرم با گروه دومی یکی هستش و من معتقد هستم که اینها واقعا جرمی انجام ندادن. نظر شما چیه؟ به نظر شما باید دخترها مجرم شناخته بشن و برن زندان یا اینکه باید کاملا بیان بیرون و به زندگی نرمال خودشون ادامه بدن؟ خب دوست من خیلی ممنون تا اینجای ویدیو همراه من بودی. حتما نظراتتو برام بنویس و با لایک کردنت از من حمایت بکن. چنل رو هم اگر سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایبش بکن، به خاطر اینکه پرونده های هیجان انگیزه زیادی قراره ببینی. مراقب زیبایی هاتون باشین. میدونین دوستتون دارم. توی پرونده بعد میبینمتون. فعلا. 25 سال پیش میکائیل خاچاک. چرا انقدر فامیلیت سخته؟ چرا من کلمه یادم نمیاد؟
یادم نمیاد.